بار محافظ به قرآن یک چی را میاری تا مو آدم و به خدا سوارش در روی خودت میخیزه کت از این کارش. امور ما چی گفته میچینه کت من دشمنی را گرفته. گرفته و بعد دیگه گپاش کار نزن گناه داره دیگه نه. آلو را سه که هر طرف میره فامیدید میاین تو لبروش توش آقا تو فهمید امید مو به عنوان یک دوست از تو گرفته. شکایت میکنه میلاد بیادر میگه مایتم کو. حالا امور سه که باز هم گپ میزنه آمد میگمش بیا آدم میگه مرا محفوظ گفت نرو کتش لایو نرو. تو حالا امور آمدی من میگی نگفتم آقا بعد. شاگردای من او بذار بیرا حالا کردی. امور من نگفتم گفتم حالا تو چرا قار میشی که من گفته باشمش دیگه خب نرو دیگه گفتم خیره. حالا میگم لایو بیا گفت مرا محفوظ نمیگفتم که نمیمونید خیلی دیگه نمیارم تو آن هم تو سر اومدی می گفتی قار بیشی شاگردای یا نه من بیرا نگفتم که از کردی. کلخینه ای لایف نرو سر می قار هستی تو. نه خب بدون از او تو خودت آمدی گفتی که شاگردای من نره نگفتی. من مزاق قدم وال تو قدر جدی شدی من میگم گفتم کلا. امو چقدر بچه ها را با قرآن در شخصی هایشان زنگ زدیم که امیر حمایت نگو کنین دیگه چی حالا سمت نگو خیر ببینی خیر امروز ببینی کمک کنم تو را نمیکنم یاد ولا میکنی یاد دیگه. کنم پیسه یاد نمیکنم او یاد کرده رئیس که میلادن تو کت پشت سر میلادن تو کت بگی تو یک چیز برای ما بکش که ما چی کردیم برای تو یک تا ثبوت بکش یک